حمید پورحاجی‌زاده شاعر و دبیر ادبیات کرمانی متخلص به سحر بود و کتاب‌های کنکاشنامه افیون، کولی عاشق نمی شود، کارون در من است، آرایه‌های ادبی، سرود گم شده و واژه یابی چند از جمله آثار اون هستند و پیش از به قصد رسیدنش منتشر شدند. حمید پورحاجی‌زاده از قربانیان سلسله قتل‌های زنجیره سیاسی ایرانه. اون به همراه پسر 9 سالش کارون با 43 ضربه چاقو قطع شد. این جنایت در آخرین روز شهریور ماه سال 1377 رخ داد. آقای حاجی‌زاده در سال 1329 در روستای بزنجان از توابع شهرستان بافت به دنیا آمد و تحصیلات ابتدایی را در زادگاه و 3 سال اول دبیرستان را در شهرستان بافت و سپس دبیرستان نمونه شهاب کرمان و سال آخر را در دبیرستان ملی هشت‌رودی شیراز به پایان برد و بعد از اون فوق دیپلم ادبیات خودش را از دانشسرای راهنمایی کرمان دریافت کرد. فعالیت ادبی اون از همون دوران ابتدایی شکوفا شده بود و به سرودن شعر می پرداخت و اکثر اوقات رتبه ممتاز مسابقات ادبی را از آن خود می کرد. همچنین اون در شیراز با کوشش خود انجمن ادبی کاخ جوانان شیراز رو سر و سامون داد. بعد از انقلاب اون در رشته حقوق قضایی دانشگاه شهید بهشتی تهران به ادامه تحصیل پرداخت، اما پیشامدهای گوناگون مانع از ادامه تحصیل اون شد. اون سپس لیسانس ادبیات فارسی خودش رو از دانشگاه شهید با هنر کرمان دریافت میکنه و به تدریس در آموزش و پرورش کرمان میپردازه و طی این سالها کارهای ادبی و تحقیقی خودش رو ادامه میده. سال 1360 با روحانگیز سلطانی ازدواج میکنه که حاصل این ازدواج 3 پسر به نامهای اروند، ارس و کارون هست. اون در این سالها تبعید شد و گویا کتابهاش هم دیگه مجوز چاپ نمی گرفت. محمد حاجی‌زاده برادر حمید حاجی‌زاده 5 بهمن ماه 1378 در نوشته‌ای با عنوان گزارش یک قتل کارون در من است امشب در نشریه پیام هاجر به شماره 302 5 بهمن 1378 با مدیریت اعظم طالقانی که در سال 1379 توقیف شد توضیح میده که پزشک قانونی تعداد ضربه‌های دشنه فرو رفته در سینه برادرم را 27 تا از زیر گلو تا زیر ناف و ضربه وارد شده به سینه کارون را بالغ بر 10 ضربه دونسته بود. آثار ضربه اونقدر شدید بوده که موجب پارگی قلب و ریه و دستگاه گوارشی شده. حتی انگشتان دست راست حمید رو بریده بودند. چشم‌های کارون از حدقه بیرون زده بود. ارس حاجی‌زاده که کمی بعد از قتل به خونه میاد اینگونه صحنه رو شرح میده که دندونای بابامو شکسته بودن، فکر کنم با چوب، استخونای انگشتاش هم معلوم بود، انگشتای دست راستش رو قطع کرده بودن، بدنش سوراخ شده بود، طناب انداخته بودن دور گردنش، از طناب رخت خونه خودمون هم استفاده کرده بودن. غیر از استکان بابام 3 تا استکان نلبکی هم توی سینی بود. دهان و سینه کارون رو پاره پاره کرده بودند. ارس حاجی‌زاده در مورد پیگیری قتل پدر و برادر خودش میگه که وقتی بازپرس پرونده میگفت این قتل انگیزه‌ای به بزرگی چنار میخواد و وقتی سرهنگ پوررضا قلی رئیس وقت آگاهی کرمان در برابر سوالهای ما سرش رو پایین مینداخت، هنوزم نفهمیده بودیم اصل ماجرا چیه. بیشتر از 2 ماه از قتل بابا و کارون گذشته بود که گفتن آقای مختاری مفقود شده. اون به مراسم ختم بابا اومده بود. چند روز بعد هم آقای پوینده ناپدید شد و بعد آقای فروهر و خانم اسکندری کشته شدند. فرخنده حاجی‌زاده درباره پرونده برادر و برادرزاده‌اش میگه تمام این سالها پیگیری‌های ما ادامه داشت، همه جا رفتیم، هر کاری که تونستیم کردیم، از طرفی هم از سوی وزارت اطلاعات تحت فشار بودیم و احضار و بازجویی میشدیم. در نهایت هم که گفتن
یک اشتباه ساده بود. یعنی با ضربات چاقو برادر و برادرزاده من را سلاخی کردند و در نهایت گفتند که یک اشتباه ساده بود. چند سال پیش هم در آستانه بازنشستگی من مرا مجبور کردند بنویسم که در قتل برادرم اونها مقصر نبودند. وزارت اطلاعات و حکومت ایران مسئولیت قتل حمید و کارون حاجیزاده را به عهده نگرفتند و پرونده قتل‌های سیاسی سال 1377 را در 4 قتل خلاصه کردند. وزارت اطلاعات ایران با انتشار بیانیه‌ای مسئولیت قتل محمد مختاری، محمد جعفر پوینده، داریوش و پروانه فروهر را به عهده گرفت، اما این مسئولیت را متوجه گروهی از کارکنان خودسر این وزارتخانه کرد. بر اساس اعلام خانواده‌های قربانیان، رسیدگی قضایی به این قتل‌ها یا انجام نشده و یا به بیراهه کشیده شده. حمید و کارون حاجیزاده اما تنها قربانیان قتل‌های زنجیره‌ای نیستند که حکومت حاضر به پذیرش مسئولیت قتل اونها نشده. پیروز دوانی، مجید شریف، ابراهیم زالزاده، حسین برازنده، احمد تفضلی، احمد میرعلایی و ده‌ها روشنفکر و دگراندیش قربانی قتل‌های سیاسی در ایران تا سال 1377 بودند. فرخنده حاجیزاده، خواهر حمید حاجیزاده، میگه اون قربانی اندیشه شد و فقط به جرم بیان و به خاطر ابراز اعتقاداتش کشته شد. در ادامه میگه کارون چه گناهی داشت؟ اون فقط 9 سال داشت. صحنه قتل رو برای من بازسازی کردن و نماینده پزشکی قانونی گفت که 3 نفر بودن. شاید فکر میکردن که کارون بعدها میتونه اونها رو شناسایی کنه. شاید میخواستن حمید رو بیشتر زجر بدن. نمیدونم.